سلام شاگرده عزیز، چی حال دارین؟ خوب هستین؟ بله، قسم ما میبینیم همگی شما شاد معلوم میشین و معلوم میشه که شما کاملا آمادگی به درس جدید دارین. شاگرده شما میفهمین که در ریاضی درس ها یک با دیگه ارتباط داره. اگر درس قبلی را شما درست فرا نگرفته باشین، به درس جدید برای فراگیری شما با مشکل مواجه میشین. امیدوار هستم درس گذشته که اقسام و مثلث از حیث زاویه بود شما مطالعه کرده باشین و کار خانگی شما انجام داده باشین. بسیار خوب، درس امروز اگر میتونم موضوعش تا هنوز نوشته نکردین، من میخوام موضوع را از شما البته دریافت بکنم. ببینید شما در این شکل که ما بر شما آوردیم یک تعمیر است که شکل مثلث داره. در اینمی تعمیر اگر ما شما خواسته باشیم که بلندی تعمیر یا ارتفاع تعمیر پیدا کنیم، کدام خط اندازه گیری کنیم؟ آیا اینی خط مایله که طرف چپ است یا خط مایله طرف راست است و یا این خط وسطی را که از رأسی مثلث ببینین به قاعده یازار مقابل عمود رسم است؟ شما بله حتما میفهمین که باید اینمی خط وسط اینمی را اندازه گیری کنید. وقتی که اینمی را اندازه کنیم میفهمیم که تعمیر چند متر ارتفاع یا چند متر بلندی داره. بسیار خوب، خیر دیگه ما شما ارتفاع مثلث عنوان را نوشته میکنم که ارتفاع میانه و ناصف زاویه مثلث. بسیار خب، درس ما اینمی سه جز داره: ارتفاع، میانه و ناصف. حال وقتی که ما شما بخوایم هر کدوم از اینا رو تعریف بگیریم، به خاطر از اینکه هر جز شما تعریف کنیم، حال ما بر شما تعریف ارتفاع رو میکنیم که چه نوع تعریف داره. ارتفاع مثلث خطی است که رأس یک مثلث به ضلع مقابلش عمودا رسم میکنه. چون مثلث دارای سه رأس است، پس دارای سه ارتفاع هم می باشد. مثل که در این شکل شما مطالعه میکنید. ببینید شاگرد عزیز، A, B, C این مثلث است و یک مثلث حاد زاویه است. ببینید وقتی که ارتباط رأس A را در نظر بگیرم، ارتفاع زیر رسم کنم، ببینید شاگرد عزیز، از رأس A یک خط بالای ضلع مقابلش که بارت از ضلع B است عمود رسم میکنم. به این ترتیب در نقطه H ای را قطع میکنم و این علامه کمیده میشه که زاویه 90 درجه است. ای ارتفاع مربوط به رأس A شد. اگر ارتفاع مربوط به رأس B رسم کنم، ببینید شاگرد عزیز، یعنی خط رسم میکنم بالای ضلع AC عمود است. و اگر ارتفاع مربوط به رأس C رسم کنم، ضلع AB که ضلع مقابلش است عبارت است، اینمی خط از رأس C عمودن بالای ضلع AB رسم میکنم که زاویه 90 درجه را میسازم. بنابراین شما میبینین که چون مثلث دارای سه رأس است، دارای سه ارتفاع است و در یک نقطه مانند نقطه که یکی دیگه خود قطع میکنه و در مثلث حاد زاویه هر سه ارتفاع در داخل مثلث با هم متقاطع است. حالا به خاطر از اینکه شما بفهمید که اینمی ارتفاع چه قسم رسم میشه، یک مثال از کتاب شما البته حل میکنم که شما مهارت رسم کردن ارتفاع را یاد بگیرید. مثال اول، یک مثلث منفرد زاویه را رسم کنید، نقطه ای را پیدا کنید در آن سه ارتفاع هم دیگر را قطع میکنند. ببینید من یک مثلث منفرد زاویه را رسم میکنم، ارتفاع را رسم میکنم و نقطه تقاطعشان را برای شما پیدا میکنم. ببینید این یک مثلث رسم میکنم، یک سال باید یعنی زاویش منفرجه باشه که منفرجه است و این را با هم وصل میکنم بسیار خوب. مثلث نامگذاری میکنم، مثلث A, B و مثلث C. حالا میخوایم ارتفاعات از این رسم کنم. خب شاگردان متوجه باشین، ما البته قسمی که برای شما این مثلث میبینید، این مثلث گونیا نام داره، مثلث قائم زاویه است که ایزولش بالای ایزولش قائم است. هرگاه ایزول بالای هر ایزول قرار بده میره خط رسم کنم، زاویه قائمه میباشه و این به خاطر سهولت کار ما شماست. ما حال ارتفاع مربوط به رأس بیر رسم میکنم، گفتم که این مثلث قائم زاویه را بالای ایزول ای سی قرار میتم، طوری که یعنی زاویش 90 درجه است، میارم تا که در رأس ای مطابقت کنه. بسیار دقیق باشیم که اگر اشتباه کنیم تقاطعش با مشکل مواجه نشیم. اینه شاگرده عزیز، من ای ارتفاع مربوط به رأس B رسم کردم، این رو نوشته میکنم که HB.
اینی زاویه 90 درجه است. بسیار خوب. حالا میخوایم ارتفاع مربوط به رأس A را رسم کنم. وقتی که ویره رسم کنم ما باید این زول امتداد بتم به خاطر از اینکه زاویه قائمه در اینجا نمیشه. ببینین اگه ما اینو بگیرم به این ترتیب شاگردای سعی کنین در اون مورد چون امتداد نداره نمیتونم رسم کنم. بنان باید ما این زول امتداد بتم. زول BC داد میتم به این ترتیب که البته نقطه نقطه میگذارم. به این ترتیب. حالا میبینین که هم مسئله از قائمه زاویه است. حالا بالای اون زولی را قرار میتم به این ترتیب. و ایره میارم تا به رأس A مطابقت کنه. بسیار خوب. اینه A حالا رسم میکنم. بسیار خوب. ای هم زاویه قائمه و ای ارتفاع به رأس A میمونه. اگر ارتفاع مربوط به رأس C حالا ما باید این زول امتداد بتم تا ما بتانم کوره عمود رسم کنم به این ترتیب. بسیار خوب. حالا این را بالا از قرار میتم و از این رأس از این عمود رسم میکنم. این ارتفاع HMSC شد. بسیار خوب. حالا به خاطر یک نقطه تقاطعی را پیدا کنم من یار امتداد میتم. وقتی که امتداد بتم میبینم که در کدام نقطه که دیگه خود قطع میکنم و البته ناگفتنم بعد درجه است. بسیار خوب. اول این ارتفاع را مربوط به رأس A را ببینید شاگرد از انتقال امتدادش میتم که ببینم در کجا متقاطع میشن. بسیار با دقیق باشیم که نقطه تقاطع را درست پیدا کنیم. بسیار خوب. این امتداد دادم. حال ارتفاع مربوط به رأس C را امتداد میتم. بسیار خوب. و این رأس امتداد میتم یعنی ارتفاع مربوط به رأس B را میبینی شاگرد عزیز که بسیار منظم فهمیده میشه که اینا در یک نقطه یکی دیگه خود را قطع میکنه. نامگذاری میکنیم. میبینیم شاگردای عزیز که از این نتیجه میگیریم که در مثلث منفرج زاویه ارتفاعات در خارج مثلث که دیگه خود قطع میکنن. این شاگردای عزیز خوب شد که شما مهارت رسم کردن ارتفاع را در یک مثلث منفرج زاویه یاد گرفتید. حالا میرسیم در جز دوم سوال که عبارتن میانه است. میانه مثلث چی است؟ میانه مثلث عبارت از خطی است که رأس مثلث به نصف ضلع مقابلش وصل میکنه. در این شکلی که شما میبینید شاگرد عزیز ببینید مثلث ABC را رأس A را شما در نظر بگیریم یعنی میانه مربوط به رأس A را رسم کنیم ضلع مقابل از عبارت از ضلع BC است. ببینید اینمی ضلع نصف میز کنیم که عبارت از نقطه تنصیفشان نقطه D است. یعنی اینجا خطک دادیم این ضلع با اینمی ضلع شما مساوی است. از رأس A اینمی میانه را رسم میکنم. اینمی میانه مربوط به رأس A است. بعد میانه مربوط به رأس B را رسم میکنم. ببینین رأس B ضلع مقابلش عبارت از AC است. این اندازه میکنم نصف میکنم. یعنی اندازه چه معنا وقتی که اندازه میکنم 20 سانتی نصفش 10 سانتی میشه. در اون نقطه 10 سانتی نقطه میگذارم. پس این میانه را از رأس B در وسط از این در این نقطه وصل میکنم. این میانه مربوط به رأس B شد. و میانه مربوط به رأس C را شاگرد عزیز ضلع مقابلش عبارت از AB است و در AB از رأس C به می ترتیب میبینین رسم میکنیم در نقطه وسطش. این میانه مربوط به رأس C شد. در اینجا قائم بودن مطرح نیست. در اینجا فقط نصف ضلع مطرح است. سه میانه مثلث در یک نقطه البته متلاقی هستند یا متقاطع هستند. بسیار خوب. به خاطر اینکه شما اول مهارت نصف ضلع را درست بفهمین یک مثال کتاب شما را کار میکنیم. ببینین در روی تخته البته ای را کار میکنیم و شما که خوب مهارت رسم کردن میانه را یاد بگیرید. مثال دوم یک مثلث حاد زاویه کیفی را رسم کرده نقطه تقاطع میانه های آنها را پیدا کنید. یعنی نقطه تقاطع یک مثلث حاد زاویه را ما شما پیدا میکنیم که چه قسمی ما شما میتونیم دریافت کنیم. ببینید باز یک مثلث حاد زاویه را ما رسم میکنم.
ایرا پاک میکنم به خاطر از اینکه بر شما رسم بکنم. آنه یک مسئله ساده زاویه را در نظر میگیریم. یعنی این مسئله ساده زاویه، یعنی هر سه زاویه شاده هستند. نامگذاری میکنیم میره A B و یا C. حالا میخوام میانه های از این مثلث را دریافت کنم. وقتی که میانه هایی را دریافت میکنم، ببینید چه میکنم. اول ما وقتی که بخوایم از رأس A شروع کنم، ضلع مقابل عبارت از B C است. B C را اول اندازه میکنم. خوب دقیق باشین. این 18 سانتی است. 18 سانتی را تقسیم دو کنیم 9 میشه. یعنی نصفش میشه. یعنی 9. وقتی که در اینجا ما بخوایم میانه رسم کنم، اینمی رأس A را به اونمون نقطه وصل میکنم. ای را هم نقطه نقطه میگذارم تا با اضلاع اساسی فرق شوه. این را بگردیم. بعد میانه مربوط به رأس بی را رسم کنم. در مقابل از چون زول ایسی قرار داره باید این اندازه کنم. ببینید شاگردان چند سانتی هستن؟ این همی میشن 11.5. 11 ایام 12 وسطش 11.5. اینجا نشانی میکنم. آن ای را وصل میکنم در این نقطه. یک مرتبه چه کنم که نصفش درست بیایه؟ اینمی 11.5. بسیار خوب خوب برجسته کنم. مارکر سعی رنگ نمیتن، خیر است. توسط مارکر سیاه میگیرم. اینه 11.5. بسیار خوب. آره میانه مربوط به رأس بی را وصل میکنم به این طرف. بسیار خوب. میمانم میانه مربوط به رأس سی. شاگرد عزیز، رأس سی ما شما در مقابل ضلع ای بی قرار داره. این اندازه گیری میکنم و نصفش میکنم. ای از 16 سانتی، یعنی ببینید شاگرد 16 سانتی، نصفش میشه 8 سانتی. نشانی میکنم، رسم میکنم. بسیار خوب. میبینید شاگرد که در اینجا هم نقطه که عرصه میانه در حقیقت تکرگی خود قطع میکنن و میبینین میانه ها در داخل مثلث واقع هستند. پس هر مثلث دارای سه میانه است که در یک نقطه با هم متقاطع میباشن. بسیار خوب. حال شما شاگرد عزیز طریق رسم کردن میانه را هم فرا گرفتیم. البته این موضوع را به خاطر زیادتر بفهمین، این موضوع را خدمت شما دوباره پیشکش میکنم. ببینین هر مثلث سه میانه داره. هر سی میانه در یک نقطه متقاطعی هستند که قسمی که شما در اینجا مشاهده میکنین و نقطه تقاطعشان در فیزیک به نام مرکز ثقل یاد میشه. شاگرد عزیز ببینین اینمی یک مثلث است. وقتی که میانه را پیدا کردیم این نقطه نقطه تقاطعشان است. حال اگر پنسل برای اون نقطه قرار بدین، مثلث تعادل خود حفظ میکنه و اونجا ساده میشه که این بسیار زیاد در فیزیک مهم است. بسیار خوب. این بود البته میانه مثلث. میمونه آخرین جزء موضوع درسی ما شما که عبارت از ناصف زاویه است. ناصف زاویه را نامش معلوم است. شما شاگرد از این میفهمین که چطور تعریف میشه. ناصف زاویه مثلث خطی است که زاویه مثلث را نصف میسازه. اگر یک زاویه 40 درجه باشه نصفش 20 درجه است. اگر 80 درجه باشه نصفش 40 درجه است. وقتی یک زاویه را نصف کردیم خط رسم میکنیم، عبارت از ناصف زاویه مثلث است. و ناصف زاویه مثلث هم چون سه زاویه دارد دارای سه ناصف زاویه میباشه. در این شکل برای شما من نشان میتم. شاگرد عزیز ببینید مثلث A B و C را وقتی که من خواسته باشم ناصف زاویه مربوط به زاویه A را رسم کنم، شاگرد عزیز ببینید زاویه A را اندازه میکنم که چند درجه است. وقتی که اندازه کردم نصفش میکنم، ببینید اینی زاویه طرف راست با زاویه طرف چپ مساوی است. پس اینمی خط رسم میکنم به این ترتیب. اینمی ناصف زاویه مربوط به زاویه A است و ناصف زاویه مربوط به زاویه بی. شاگرد عزیز ببینین بی را اندازه گیری میکنم و دو قسمت ببینین اینجا خطک دادیم و اینجا هم، یعنی اینمی زاویه با این زاویه مساوی است. خط رسم میکنم، ای ناصف زاویه مربوط به زاویه بی شد و ناصف زاویه مربوط به سی را زاویه سی را رسم میکنم و به این ترتیب رسمش میکنم.
میبینی شاگرد عزیز که هم ناصف الزاویه ها هم در یک نقطه با هم متقاطع میباشن و یکی دیگر قطع میکنن. آن شاگرد عزیز شما بگوین که در مثلثی که متساوی الاضلاع باشه، این هم یه عرصه جز ارتفاع میانه و ناصف الزاویه داره چه نوع خاص میباشه، داره چه نوع خاصیت است؟ بسیار خوب. شاگرد عزیز درست است، شما میفهمین که وقتی که مثلث متساوی الاضلاع باشه، ارتفاع میانه و ناصف الزاویه با هم منطبق می باشه، یعنی روی یک خط قرار می گیره. ببینید شاگرد عزیز، اینی مثلث مثلث متساوی الاضلاع است، متساوی الاضلاع ABC، هر سه ضلع با هم مساوی است. پس بنان وقتی که ما بخوایم ارتفاع مربوط به رأس A رسم کنم، این هم ارتفاع در مقابل ضلع مقابل عمود است. اگر بخوایم میانه را رسم کنم، پس ضلع BC را نصف کنم، این هم نقطه است، باز رسم کنم. و بعد اگر بخوایم که ناصف الزاویه را رسم کنم، زاویه ای را نصف میکنم و بعد میبینم که رسم میکنم ناصف الزاویه را. میبینین عرصه عبارت از AH با هم منطبق میشه، یعنی ارتفاع میانه و ناصف الزاویه فقط با یکی دیگه منطبق میباشن، یعنی روی یک خط قرار میگیرن. بسیار خوب، حال ما شما میرسیم به خاطر از اینکه ما بفهمم که شما شاگرد عزیز موضوع را درست فرا گرفتین. شما ما قدر فعالیت کردم، ما بخوایم فعالیت شما را ببینیم که شما چه نوع فعالیت میکنین. یک فعالیت خدمت شما پیشکش میکنم شاگرد عزیز، ببینین این فعالیت برتون میخوانم. سه مثلث کیفی رسم نموده، در مثلث اول سه ارتفاع، در مثلث دوم سه میانه و در مثلث سوم سه ناصف الزاویه را ترسیم و نقاط تقاطعشان را دریافت کنید. این مربوط به فعالیت شما میشه. بسیار خوب، میرسیم در پایان درس. به خاطر اینکه شما موضوع را درست فرا گرفته باشین، درس به شکل فشرده و خلاصه برای شما البته پیشکش میکنم. ببینید شاگرد عزیز، امروز ما شما خواندیم که موضوع درس ما شما بود ارتفاع میانه و ناصف الزاویه مثلث. هر کدومش تعریف کردیم، گفتیم که ارتفاع عبارت از خطی است که رأس مثلث به ضلع مقابلش عمودا وصل میکنه. هر مثلث دارای سه رأس است و دارای سه ارتفاع میباشه که در یک نقطه متلاقی میباشند. که ارتفاعات در مثلث حاد الزاویه در داخل مثلث، در مثلث قائم الزاویه در رأس قائم و در مثلث منفرج الزاویه قسمی که رسم کردم در خارج مثلث همدیگه خود قطع میکنن. دوم خواندیم شما میانه. میانه را گفتیم خطی است که رأس مثلث به نصف ضلع مقابل وصل میکنه، یعنی ضلع مقابل را نصف میکنیم و بعد از رأس وصل میکنیم. میانه ها هم چون دارای سه رأس است، میانه ها هم هر مثلث دارای سه میانه است در یک نقطه متلاقی میباشد. آخرش عبارت از ناصف الزاویه مثلث بود که ما شما تعریف کردیم که ناصف الزاویه یک مثلث عبارت از خطی است که زاویه یک مثلث را نصف میکنه و هر مثلث دارای سه ناصف الزاویه میباشد. این همه قبول درس ما شما شاگرد عزیز بسیار ساده بود و البته کار خانگی که بر شما میتونم به خاطر اینکه شما زیادتر تمرین کرده باشین، کار خانگی شما سه سوال بر شما لازم دیدیم. ببینید شاگرد عزیز، سوال یک مثلث قائم الزاویه رسم کنید و نقطه تقاطع میانه ها رو در آن نشان دهید. دو، یک مثلث متساوی ساقان که طول هر ساقان 4 سانتی متر و قاعده آن 6 سانتی متر باشد ترسیم و نقطه تقاطع ناصف الزاویه آن را نشان دهید. آخرین سوال، در یک مثلث متساوی الاضلاع ارتفاعات میانه ها و ناصف الزاویه آن را نشان داده و چه نتیجه از آن مشاهده میکنید. بسیار خوب شاگرد، این کار خانگی شما بود. میرسیم به پایان درس، امیدوارم کار خانگیتان انجام بتین، درس امروزتان را بخونین تا آماده به درس فردا شوید. تا زمانی که من درس فردا را خدمت شما پیشکش میکنم، اما شما را به خداوند پاک مسپارم. از توجهتان تشکر.